در دل منطقه پرتنش و پر ابهام خاورمیانه، پدافند هوایی ایران همواره ترکیبی از سامانه‌های وارداتی، مهندسی معکوس و نوآوری‌های بومی بوده است. داستانی که از آوردن تور M1 به میدان شروع می‌شود و تا روایت‌های پراکنده از سامانه‌های ناشناخته بومی ادامه می‌یابد. وقتی در دهه گذشته نام تور M1 بر زبان افتاد، برای بسیاری تصویری از یک سامانه کوتاه‌برد روسی با تحرک بالا و قابلیت درگیری با هدفهای هوایی نزدیک متحرک و بالگردها تداعی شد. اما در زمین واقعیت حضور چنین سامانه‌هایی تنها یک لایه در یک شبکه دفاعی چند سطحی است که هدفش نه فقط مقابله با یک پرواز منفرد، بلکه پیچیده سازی تصویر تهدید برای هر مهاجمی است که قصد برهم زدن آسمان یک قلمرو را دارد. پدافند مخفی به معنای واقعی کلمه تلاش می کند تا تعداد، محل و عملکرد واقعی مؤلفه ها را از دید دشمن پنهان کند. این کار با مجموعه‌ای از روش ها انجام می شود: پراکندگی و استتار فیزیکی در دل کویر و کوه، جابجایی مداوم واحدها، استفاده از استحکامات زیرزمینی و نیمه زیرزمینی، شبکه‌های فرماندهی و کنترل پنهان و رمزگذاری شده و در کنار همه اینها به کارگیری سامانه‌های الکترونیک و جنگال که هدفشان مختلسازی حاکمیت اطلاعاتی و رخنمایی رادارهای متجاوز است. تصور کنید یک گردان تور M1 که شبانه از نقطه‌ای به نقطه دیگر منتقل می شود، نه تنها برای بقا در برابر حملات مستقیم جابجا می گردد، بلکه عمدن سیگنال ها و رد پاهایی تولید می کند که شنونده دشمن را به اشتباه بیاندازد. در مقابل چند واحد دیگر که ظاهراً خاموشند، در روز با استفاده از پناهگاه‌های مخفی از جایگاه بیرون می آیند تا یک لایه تهاجمی تازه را برقرار کنند. از منظر تحرک، تور M1 ها و تجهیزات مشابه مزیت کوتاه‌برد و جابجایی سریع بودن را دارند. این مزیت در ترکیب با سامانه‌های میانبرد و بلندبرد خارجی یا بومی مانند زنجیری از جزایر محافظتی عمق دفاعی ایجاد می‌کند که هر لایه‌اش نقش جداگانه‌ای در تأخیر و تحلیل تهدید ایفا می‌کند. اما مخفی بودن تنها به فیزیک محدود نمی شود. بخش بزرگی از آن را اطلاعات و روایات شکل می دهد. سامانه های بومی که گهگاه در گزارش ها یا تصاویر مبهم رسانه‌ای و شبکه‌ای دیده می شوند، اغلب ترکیبی از فناوری های شناخته شده و نوآوری های محلی اند. این سامانه ها ممکن است در واقعیت ترکیب سخت افزارهای ساده با نرم افزارهای پیشرفته مدیریت هدف و تعیین اولویت باشند، یا استفاده هوشمند از حسگرهای غیر راداری مانند حسگرهای فروسرخ، اپتیکی و شنیداری برای تایید تماس راداری و کاهش آلارم‌های کاذب. در سناریوی پدافند مخفی، هرگاه دشمن تلاش کند با استفاده از پهپادها، هواپیماها یا موشک‌های کروز به لایه‌های درون مرزی نفوذ کند، اولین واکنش‌ها اغلب از لایه‌های اطلاعاتی شروع می‌شود. تحلیلگرانی در شبکه فرمان سیگنال‌هایی را که از آسمان و زمین می‌آید فیلتر و همزمان می‌کوشند تا با تصاویر ماهواره‌ای، شنود الکترونیکی و جاسوسی میدان محور دستیابی به یک نقشه واقعیت را ممکن کنند. با این حال هنگامی که مواجهه‌ای رخ می‌دهد، کارکرد ترکیبی تور M1 ها و سامانه های بومی می‌تواند به اشکال خلاقانه اجرا شود. تورها با توانایی شلیک سریع و قفل کوتاه برد در کنار سامانه های بومی که ممکن است از موشک‌های میانبرد یا پروژه‌های راداری پنهان بهره ببرند، فضای حمله را محدود می‌کنند. در یک سناریوی واقعی، واحدهای
پدافندی پنهانی ممکن است ابتدا با شلیک‌های محدود و هدفمند پاسخ دهند تا پهپادهای شناسایی را از مدار خارج کنند و سپس در مرحله متضاد با آتش متمرکز یا هماهنگسازی با جنگال و فریب الکترونیکی فرصت عبور را از مهاجم بگیرند. بحث دیگری که همواره در پیرامون پدافند مخفی مطرح است، نقش سگانه آگاهی، اعمال و پنهانسازی است. آگاهی یعنی داشتن حسگرهای کافی و شبکه اطلاعاتی کارا. اعمال یعنی توانایی شلیک و واکنش مؤثر در لحظه مناسب و پنهانسازی یعنی جلوگیری از کشف و هدفگیری متقابل. هر سه باید در کنار هم کار کنند تا یک سامانه دفاعی واقعاً کارآمد شود. از منظر طراحی و مهندسی سیستم‌های بومی گام‌هایی هستند در جهت کاهش اتکا به زنجیره‌های تأمین خارجی و افزایش قابلیت بقا. این سامانه‌ها ممکن است روی قابلیت‌هایی مثل بکارگیری موشک‌های دو حالته مانند هوایی و زمینی، ادغام بهتر با شبکه فرماندهی ملی و افزایش خوداتکایی در تولید قطعات کلیدی تمرکز کنند. روایت‌هایی از تست‌های مخفی و میدان محور این سامانه‌ها وجود دارد. تست‌هایی که با چراغ خاموش در محیط‌های دشوار انجام می‌شوند تا هم عملکرد زیر فشار واقعی سنجیده شود و هم فرصت شناسایی توسط ماهواره‌ها و هواپیماهای جاسوسی کم شود. البته هر سامانه نوآورانه به محض ظاهر شدن با چالش‌های جدیدی روبرو است. نیاز به آموزش نیروی انسانی برای کار در محیط‌های پیچیده، نگهداری و تأمین قطعات یدکی و مواجه با تکنیک‌های نوظهور جنگ الکترونیک دشمن. بنابراین شگفتی پدافند مخفی در این است که نه تنها سخت افزارهای مرئی را پنهان می کند، بلکه توانایی بالقوه سازی و بازآرایی سریع در برابر تهدیدات نوین را نیز عملی می سازد. اگر بخواهیم این سناریو را به یک صفحه فرضی تصور کنیم، یک صبح مه‌آلود، ردیف‌های موشکی که از دید ماهواره‌ها پنهان شده اند آماده اند. واحدهای متحرک در دل دره‌ها و جاده‌های پنهانی قرار گرفته‌اند. اپراتورهایی که در کارگاه‌های محلی آموزش دیده‌اند با دقت نزدیک پیغام‌های فرماندهی را دریافت می‌کنند، زمانی که یک گروه پهپاد متجاوز سعی می‌کند با استفاده از کانال‌های اطلاعاتی متعدد موقعیت‌های دفاعی را شناسایی کند. شبکه دفاعی با ترکیبی از فناوری‌های راداری، افزایش سیگنال کاذب، خاموشی‌های حساب شده و سپس نمایش متغیر راداری او را به سوی یک هدف ساختگی هدایت می کند. در لحظات درست، یک یا دو موشک دقیق از تورها و سامانه‌های محلی پهپادها را از کار می اندازد و فضای بیشتری برای واکنش‌های میان برد ایجاد می کند. در این پرده نمایی اهمیت نیروی انسانی و تمرینات مشترک آشکار می شود. هماهنگی بین آگاهی محورها، تصمیم گیران و اپراتورهای شلیک است که تعیین می کند کدام تماس باید تعقیب شود و کدام باید نادیده گرفته شود تا منابع کمیاب صرف اهداف با اولویت شود. نکته دیگر اینکه پدافند مخفی بر اقتصاد جنگ نیز تأثیر می گذارد. پنهانسازی و پراکندگی باعث می شود ریسک کشف و انهدام کل ظرفیت پدافندی کاهش یابد و متجاوز را مجبور به صرف منابع بیشتر برای شناسایی و خنثی‌سازی کند. هزینه‌ای که گاه از خود عملیات تجاوزگران بیشتر از آنچه انتظار می رود طلب می کند. در طول چنین سناریوهایی همواره سایه رقابت فناوری دیده می شود. از یک طرف دشمن با سنجش پیشرفته ماهواره‌ای و هواگردهای شناسایی به دنبال نورافکنی است و از طرف دیگر مدافعان با نوآوری در استتار، کاهش امضای الکترونیکی و به کارگیری حسگرهای تکمیلی به دنبال کاهش دیدپذیری هستند. در پایان، پدافند مخفی ایران فارغ از جزئیات فنی قابل آشکارسازی است یا نه؟
مروری است بر تلاش برای رسیدن به تعادل میان تکنولوژی و تاکتیک، میان دیدن و دیده نشدن و میان هزینه و کارآمدی. این سناریو از تور M1 به عنوان یک عنصر شناخته شده شروع می شود و با مجموعه‌ای از سامانه‌های بومی و اقدامات نامحسوس به سوی یک روایت کلی از دفاع عمقی پیش می رود. نمایی که در آن هر قطعه پازل، چه آشکار و چه پنهان، سهمی در ساختن یک آسمان محافظت شده دارد. آسمانی که کشف و ورود به آن برای هر مهاجمی چالشی افزونتر از آنچه به نظر می رسد خواهد بود. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.